پنجم، معنای آیت به معنای جماعت است. فخر خرج القوم بآیتهم، عربا میگه ای به جماعتهم، مردم به مقال گروه جماعتش رفتند. و ششم، معنایش به معنای آیه و معنای دلیل و برهان است. و من آیاته خلق السماوات والارض، از نشانی ها و دلائل وجود الله متعال، یکی هم خود آسمان ها و زمین است. یعنی بیاندیشی الله را مشناس. آیه در اصطلاح قسمتی از کلام الله است که دارای آغاز و انجام معین است. این اصطلاح است. شش معنای لغوی داشت، یک معنای اصطلاحی چی شد؟ قسمتی از کلام الله است که دارای آغاز و انجام معین است و در جای معین از سور قرآن کریم مندرج است و جای گرفته. مناسبت بین معنای لغوی و اصطلاحیش واضح است، زیرا آیه در قرآن کریم که قسمتی از کلام الله است که به آغاز و انجام معین در بین از سوره سوار قرآن کریم جای گرفته است، این هم علامه است، هم عبرت است، هم امر عجیب است، هم نشانی است، هم دلیل و برهان است. کل معنای لغوی را در آیت بیارن، 100% صدق می کنن هر شش معنایش. خب الی یک سوال که مطرح شود که این آیه ها گفتیم قسمتی از کلام الله است که در مابین صور جا گرفته، این اجتهادی نیست، یعنی آیه ها که چی شده است؟ بسته شده است، مفاصل برخود داره، این توسط عقل جای به جای نشده. یعنی حضرت عثمان را ایره نگفته که آیت اول، آیه دو، آیه سه، بلکه امر توقیفی است. این فواصل را خداوند متعال بر ما تنظیم کرده است، این به عقل تعلق نمیگیره. نمیتونیم که این آیت را او جابانیم و آیت را جابانیم، پس همون تو باید بریم. از این خاطر شما اگه وقت قرآن کریم را تلاوت میکنین، میرین به طور مثال یک جز خلاص میشود، نه؟ باز در یک جا میبینین که یک آیت است، در اون پاره است، دیگه این طرفش نیست. پس تو حق نداری که بگی که تو قرآن کریم را تنظیم میکنم که این آیت او طرف شود. این صلاحیتم به ما نیست. پس شناخت آیات الهی توقیفی است، اجتهادی نیست، به اجتهاد ربط ندارد. پس وقتی که میگه الف لا میم، یک جای میبینه وقف است، در دیگه جا باز هیچ وقف نیست، اما تو میخوانی. کسی بگه چرا؟ بگه رسول علیه السلام چنین کرده، بس خلاص. در رابطه با شمار آیات نظریات مختلف دیده شده و علت اختلاف هم همان ای بود که آگاه ساختن مردم به تمام شدن آیات در رأس آیات و وقف کردن و سپس همان آیات را بار دوم تلاوت کردن سر فصل و سر وصلش بحث است. از این خاطر آیات قرآن کریم نمیتونی که یک عنوان برش بدی، اختلاف وجود دارد، اختلاف کوفی است، مدنی است، شامی است، بصری است. عدد اهل کوفه، این عدد منصوب به حمزه ابن حبیب و ابی الحسن کسائی و خلف ابن هشام است. حمزه میگوید که عدد مذکور را ابن ابی لیلا از ابو عبدالرحمن سلمی و او از حضرت علی ابن ابی طالب نقل کرده که 6236 آیت است. قرآن کریم مجموعاً 6236 آیت. عدد دوم عدد مدنی است، یعنی علمای مدینه منوره تثبیت میکنه. از اهل مدینه دو گونه عدد درباره قرآن کریم نقل شده، دو عدد. عدد اول منصوب است به ابو جعفر یزید بن قعقاع و شبیه بن الصاح، میگه این عدد را 6214 به نام عدد مدنی اول. و عدد مدنی دوم منصوب است به اسماعیل ابن جعفر ابن کثیر انصاری که به نام عدد مدنی آخر مسمى شده است، 6217 است.
سوم شمار آیات عدد مکی است. علمای مکی را تنظیم می کند. اونا نظر می ده. درباره آن می خوانیم که مجاهد ابن جبیر مکی و اسماعیل مکی و برخی معتقد است که در مصاحف اهل مکه دیده شده است و مجاهد از حضرت عبدالله ابن عباس از عبی ابن کعب روایت میکنه که 6220 آیت است. عدد چهارم عدد بصری است از عراق. ای ابی عجاج جحدری و ابو ایوب ابن متوکل اونا تنظیم میکنه میگه 6204 آیت است. و عدد پنجم عدد شامی است، علمای شام. این عدد منصوب است به عبدالله ابن عامر یحسبی و سیوطی می نویسه که این عدد را هارون ابن موسی اخفش از عبدالله ابن زکوان و احمد ابن یزید حلوانی روایت می کند و میگه که قرآن کریم 6226 آیت است. پس در مجموع قرآن کریمی که فعلا با کل ما و شما هست 6236 آیت است. نظری که سر زبانهای ما است مرجع علمی دقیق ندارد. قرآن 6666 آیت است. دقیق شده این زیربنا علمی ندارد. بس آنچه که در مصاحف ماست که فعلا در کل جهان اسلام با او عمل می شود 6236 است. و اختلاف در این خاطر است که یک تعداد علما در یک جای وقف می کند، اما وقف به معنای ختم آیت تعبیر کرده است. عالم دیگری او را وصل می کند، پس یک آیت کم می شود به می شکل. ولی در کلمات هیچ گپی نیست، کلمات کاملا به مو شکل اصلیش است. این خو آیت بود. هرچی سور قرآن کریم است، در رابطه به سور قرآن کریم باز هم مباحث وجود داره، هم از نظر لغت و هم از نظر اصطلاح. اگر سوره را از نظر اشتقاقی تعبیر بکنیم معانی گوناگون را میدهد. برخی میگه که سوره مخفف و تسهیل یافته سوره است و محموز می داند که عبارت از نیم خورده و پسمانده شی را می گوید. سوره را که از سوره بگیری به معنای باقی شی، یعنی قرآن در کل یک ایسیش به نام سوره یاد می شود که اول داره و آخر داره. بعض علماء که قرآن از سور گرفته شده اشتقاقش میکنند به معنای حصار و دیوار است. سوره را چرا سوره میگوید؟ به خاطر که دیوار وارد دور خود به اول و آخرش و در مابینش آیه ها را در خود جمع کرده است. بعض علماء که سوره از سوار گرفته شده به معنای دستبند است، القه است که یک مجموعه از آیات را در خود جای داده است. بعض علما که سوره به معنای منزلت و رفعت است، چون کلام الهی است که مجموعه از آیات را با خود جا داده است و جایگاه بلند را به عنوان بلند بر خود گرفته است. هرگاه بگه سوره عصر در یادت می آید، امو حلقه رفیع. و معنای اصطلاحیش میگه بخشی از آیات قرآن کریم است که دارای آغاز و انجامی است. بخشی از آیات قرآن کریم است که دارای آغاز و انجام است. اول آیتش هم معلوم است و آخر آیتش هم معلوم است. بحث دیگری که در ترتیب داریم، ما دو نوع نزول داریم، دو نوع، یکی ترتیب مصحف است یکی ترتیب نزول است. قرآن کریم نازل شده است بر قلب مطهر رسول ما صلی الله علیه و سلم تدریجا کم کم، لنثبت به فؤادك، تا در دل تو قرار بگیرد. از طرف دیگری مردم هم ارزش ها را کم کم بپذیرند و به تغییر آماده شوند. بنابراین در دو بخش نازل شده،
یک بخش قرآن کریم در مکه نازل شده، او را به نام سوره های مکی میشناسیم. یک بخش قرآن کریم در مدینه نازل شده، او را به نام سوره های مدنی میشناسیم. قرآن از هر دو بخش تکوین یافته و این سوره هایی که در مکه و در مدینه نازل شده است، از نظر عقیده و از نظر از اینکه کلام الهی است هیچ اختلافی نیست، اتفاقی است. تعبیر قرآن کریم به سوره های مکی و به سوره های مدنی ای در حقیقت برای فهم سلیس است. انسان باید بداند قرآن را، زیرا در سوره های مکی مباحث عمده سه چیز است. اسلام ما سر سه پایه ایستاده است. یکی عقیده است و وحدانیت الله متعال. دو اثبات رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم، وحی نبوت. سوم مسئله معاد. یعنی کل کاری که ما شما میکنیم به یکی از این اصول میبره. در سوره های مکی بحث سر زمین سه چیز است. الله را به ما معرفی میکند، الله که واحد لا شریک معبود متصرف و مالک ماست. دلائل را اقامه میکند و شکوک و شبهات را جواب میده. دلائل را اقامه می کند به نبوت رسول علیه السلام در مجموع و به تثبیت وحی که برای انسان آمده است، و شکوک و شبهات را در این باب چی می کند؟ بر می دارد. سه دلائل را اقامه می کند به زنده شدن بعد از مرگ و هر آنچه که به اوجا تعلق می گیرد، جنت، دوزخ، پل صراط، حشر، نشر، برزخ، کلش است. پس ای از در حقیقت مباحث سوره های مکی است. سوره های مدنی یا آیات مدنی مباحث نظام با ما معرفی میکنه، حلال و حرام، امر و نهی، عمل، آنچه که به عمل تعلق میگیره، کلش در سوره های مدنی است. در اونجا برای ما شیوه ها یاد شده، یک چیزی را روزه میگه، یک چیزی را زکات میگه، یک چیزی را حج میگه، یک چیزی را جهاد میگه، این کلش در اوجا مانده. یا به تعبیر دیگر در 13 سال در زمان مکی به رسول ما صلی الله علیه و سلم ارزش های فکری آمد، عمل نبوده. کلا نقطه به این میچرخی، عقیده باید جور شود، فکر باید جور شود. زیرا اگر فکر خام بود، عقیده خام بود، بعد از او باز دیوار سقوط میکنه. هرگاه فکر صحیح شد، بعد از او باز تغییرات در کل جوانب دیگه هم قابل آمدن می شود. پس می بینیم که در سوره های مدنی بحث از نظام است، جور کردن نظام، حلال و حرام، حقوق خانواده، حقوق پدر، حقوق مادر، حقوق همسایه، حقوق الله، حقوق پیغمبر، حقوق خودت، کل چیز دارم اینجا. بنان از یک طرف باید به ما تعلیم میدهد که فکر جور کو، باز بنا را بگذار. اگر فکر جور نکرده باشی، باز مجاهدین ما واری میشه، صحیح شد، باز سقوط میشه، کل چیز میرود. اول فکر جور کو، عقیده را جور کو، آرمان صحیح جای بجای بکو، بعد از او بگو که 100% حکومت اسلام میده. اما تصحیح نیست، 100% و 50% هم آورده هستند، بسیار سخت است. اول زیربنا را صحیح کن، بعد از او با سرش خشت بازه. سوره های مکی 13 سال به می بحث می کنه، بیش از 80 سوره در اوجا نازل می شود و کل بحث می هست. چطور می تانیم که مباحث سوره های مکی و مدنی را از هم جدا بکنیم؟ یک سلسله نشانی ها دارد. یک نشانیش خیلی است که سوره های مکی مقاطع خرد دارد. سبح اسم ربک الاعلى الذي خلق فسوى، ببین زود خلاص می شود. سوره های مدنی که است آیات هایش دراز دراز است. در سوره های مکی بس از عقیده است، از عمل نیست، فکر است. در سوره های مدنی مباحث عملی است، بکو نکو وجود دارد. در سوره های مدنی بس از جهاد است، بحث از منافقا است، در حالی که در سوره های مکی ما ایره نمی بینیم، زیرا منافقا در مدینه پیدا شدند.
در سوره های مدنی بحث از اهل کتاب است، در حالی که در مکی هم نبوده. داستان های حضرت موسی علیه السلام، حضرت هارون علیه السلام، کل پیغمبرها در اونجا است. داستان یوسف علیه السلام قصص است. داستان های کسایی که با پیغمبرها رزمیدن از اوناست، چی شد امرایشان، در حالی که این قصایا در سوره های مکی مدنی نیست. پس هر جا که شما داستان پیدا میکنین بغیر از سوره بقره و آل عمران، یک کلش داری چی هست؟ مباحثی هست که در سوره های مکی مورد بحث قرار گرفته است. در سوره های مکی بحث اخلاقیات است. نظام ها چطور جور میکنین؟ حقوق خانواده، حقوق جامعه، حقوق حکومت، این چیزا مطرح میشود و ما را تعلیم میدهد که چگونه خود را اشر نگاه بکنیم. این بحث بسیار مهم بحث است که امیدوار هستم ذهنتان بسیار دقیق باشه برش، که قرآن کریم برای چی نازل شده، هدفش چی است، مقصدش چی است. اگر ما هدف قرآن کریم را و مقصد قرآن کریم را نفهمیدیم، خود ما اشتباه میکنیم. قرآن آمده تا همه منافع را بر ما تضمین بکند، منافع مادی را و منافع معنوی را. هر جایی که ضرر است از ما دفع بکند، چه ضرر مادی باشد چه ضرر معنوی باشد. پس قرآن آمده برای ارشاد و رهنمایی انسان، که انسان را به خیر رهنمایی بکند، به طرف خیر تشویقش بکند، از شر نگاهش بکند، از شر محفوظش بدارد. از این خاطر که قرآن برای انسان نازل شده و هدف قرآن کریم حفظ و صیانت درست، زیبا و مقبول امی انسان است، از تمام شروری که به این متوجه میشه. پس وقتی که شما میبینین سلسله شرهای است مادی، رب ما در قرآن کریم به اشکال مختلف ما شما را به او سم فرا میخواند. از یک طرف میگه که دزدی نکنین. خب اگر دزدی کردی میگه دستش را قطع کنید، چرا ضرر میرسونید. از طرف دیگری میگه که اینی کار نکن، معلومات برات میده، و اگر کردی جزام بر تعیین میکنه، یا جزای دنیوی و یا جزای اخروی. پس هر چیزی که رب ما را از او منع کرده، او شایان عزیزی که باید انسان از او دور شود. اگر الله به ما میگه که ببین غیبت نکنین، دروغ نگوین، ولی خوب است یا بد است؟ خوب است که من آدم دروغ نگوید، بلکه صادق باید و کون مع الصادقین. غلطی نکنین. پس همه صفات خوب را رب ما میخواهد با ما داشته باشد و بدی را باید از زندگی ما دور شود. ولی گاه سلسله چیزایی است که او نمیشود به حکم منع شود، وجود از او ثابت است که شر است، ولی چگونه خود نگاه میکنی ای از توان تو بالاست، نمیتونی خود نگاه بکنی، ضعیف هستی. ولی یک کسی را که میبینی خود میتونی خود از پیش نگاه بکنی، که نمیبینی چطور نگاهش میکنی. ولی شیطان علیه لعنه را خود ما شما نمیبینیم، ولی دشمن ماست. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا انما یدعو حزبه لیکون من اصحاب السعیر. بحث شیطان و کلمه شیطان و کلش باز میگذاریم انشاءالله در جای خودش. فقط همه قمیم که توانایی شیطان بسیار بالاست، ما نمیتونیم خود را از شرش نگاه بکنیم، زیرا نمیبینیمش. رب ما به ما لطف کرد و کرم کرد و احسان کرد که ارگا ما خود را به خدا بسپاریم، از شر از این خبیث خلاص میشیم. از این خاطر است که پروردگار عظیم و رسول ما صلی الله علیه و سلم
در تمام امور به ما و شما تعلیم میدهد که خدا به خدا بسپار. اشعر ازی رزی الله میفرما و اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله انه هو السمیع العلیم. هرگاه وسوسه و تشویشی از طرف شیطان در قلبت احساس کردی و نزعات را گرفتی، فاستعذ بالله، فورا بگو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، خدا به الله بسپار، زیرا الله هم نیک شنواست و هم داناست. بنا نمونه ها چگونه در کدام وقت و چه رقم خدا به خدا مسپاری؟ در کل امور، از جملهش یگان بار انسان اغوا می شود، قهر می کنه، غصه می کند، وقتی که غضبت آمد و خواستی که یک ضرر برسانی، شر برسانی، الله میگه ادفع بالتی هی احسن السیئه، همیشه بدی ها را به نیکی چی کن؟ جواب بده، بدی را به بدی جواب ندی، بلکه بدی را به خوبی جواب بده. نحن اعلم بما یصفون و قل رب اعوذ بک من همزات الشیاطین و اعوذ بک رب ان یحضرون. فورا به الله پناه بگی و بگو خدایا به تو پناه گرفتیم از امو القاءات شیطانی که مرا در مقابل بدی هایی که دیگر را می کند می خواهیم که بدی انجام بدم، در حالی که تو باید بدی انجام ندی. در تعامل با کسایی که معاندی توست، دشمنی با تو میکنه، غلطی با تو میکنه، الله میفرماید که ادفع بالتی هی احسن فاذا الذی بینک و بینه عداوه کانه ولی حمیم. نفر اشتباه میکنه با تو، غلطی میکنه، تو در مقابلش غلطی نکن، تو فرصتش بده، بلکه نیکی امرش بکن. چه بسا اوقاتی که یک کسی با تو غلطی کرده است، هرگاه تو نیکی بکنی کانه ولی حمیم، بازی تو دوست شیرینت میشود که همیشه به اصلاح با خودش نگاهش میداد. و تعبیر میکنه که این در بدی مقابل بدی نیکی کردن هر کس کرده نمیتونه، و ما یلقاها الا الذین صبروا، مگر کسی که صبر داشته باشد، با آنانی که تعقل و دوراندیشی خوب داشته باشد. و با وصف از هم و اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله. میخواستی با کسی خوبی بکنی، شیطان یک بار غلطی از او را پیش روی تو مگذارد، مگذارد وادار نکنه که نه نمیشود، یا فورا خدا به الله بسپار و این نزوات شیطانی را چکو از خودت دور کن. گاهی میبینیم که وسوسه پیدا میکنیم، تشویش، چرا چرا پیدا میکنیم، اصلاح خیال پلاو میزنیم، چیزی نیست در ذهن ما میگردد، اگر اتو شو بازی تو میشه، اگر اتو شو بازی تو میشه، تا از یک فلسفه بافی را شروع میکنیم، خود ما خواه ما از دست میدیم. بناهن در این کل حالت وسوسه های شیطانی فورا خدا به الله بسپار، چون سستی نکنیم. این وسوسه در کل امر پیدا میشود، حتی در تلاوت قرآن کریم وسوسه اشکال مختلف پیدا میشود. یکی رو میگه ولی چی کنیم دیگه، بایی واسه که قرآن بخوانیم بیایی نیکاری خوبه بکنم، از این که در خوب خوب است فکر میکنی ولی اگه تو شو بازی چطور میشود، در قرآن کریم اگه ایت برد میره ولی ای چطور است دیگه، عقل جنگی خود شروع میکنی، میگه هرگاه که ایتو کار شد فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله، هرگاه قرآن را میخواندی خدا به الله بسپار از شر شیطان رانده شده و نفرین شده و شونده. حتی در هر عمل خوب شیطان ممانعت میکند، در قرآن که ممانعت میکند، در هر چیز ممانعت میکند. در صحیح مسلم از حضرت عثمان ابن ابی العاص ثقفی میخوانیم که میگه پیش پیامبر علیه السلام آمدم برش گفتم که یا رسول الله، هنگامی که ما نماز میخوانم این شیطان خبیث در نماز مداخله میکند؟ به طور مثال برات میگه که یک رکات زیاد خوندی، یک رکات کم کردی، تشویش برات من داسه همی مثل سر آمرده که بخوان که از یاد روتا صحیح شد نه؟ مثل که پای تششتی نششتی بس دمی تشویش میکنی، به بیرون بروی
باز میگه که ولی بخیال نکنم قطره آب از پیشم خطا خورد همین روزی میشه کسته نشه واسه دمی بدمی کالا هم یکان چطلی هست دمی فکر است یک تعدادی هستن تا نماز که استاد میشه به تو میگن نیت کردم نیت کردم بسم الله الرحمن الرحیم سهی شدیم باز که باز میبینم باز چرتش میزنه که ولی خراب شد باز اثر میگیره بسم الله الرحمن الرحیم نیت کردم نماز بخوانم داره کار اثر باز بید سهی شدیم این رقم حساب هست در نمازت یک بار جنجال اوجا امام الحمدلله را خلاص میکنه این نازنجان تالی از نیت کردم خلاص نشد سهی شد کلش تشویش است. کلش وسوسه های شیطانی است. ببین در عمل صالح داخل می شود نمیگذارید پیغمبر علیه صلات و سلام میگه من برش گفتم که یا رسول الله این تو می شود چاره چی است؟ پیغمبر گفت که ذاک شیطان این می شیطان است. این می چیزا که میکنه این می شیطان است. نامش هم گفت که این را خنزب میگوید هرگاه تو احساس یه می رقم تشویش کردی فتعوذ بالله فورا به الله پناه بگی و حتی به طرف چپت سه بار چی کن تف بکن که از این شیطان از این جانجالش خلاص شد میگه من این کار کردم و حالتم اصلاح شد در سفر می از سفر که آمدی فورا به الله پناه بگی به الله پناه بگی بسیار نقاطی هستن یک نفر سفر میکند پس که میای میخوای که ناخبر داخل خانه شوی خلاف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است خانه تان باید از آمدن تان خبر باشد نباید فامیل تا با لباسی ببینی که تو خوشش نداشته باشی نباید خانه تا به شکلی ببینی که آماده استقبال از تو نباشد پیغمبر علیه الصلاه و السلام وقتی که از سفر میآمد خانه نمیرفت اول میرفت مسجد دو رکعت نماز میخوان این در حقیقت خانه را آگاه میکرد که ما آمده از این خواهد ما بس اوقات آدم داخل خانه میشه که گردوردی رو میبینه باز به وقتی که خوش آمدید بگه جنگ میکنه استقبال که از اون میشه نمیشه و رسول علیه السلام وقتی که میامد باز میگه که یا ارض و ربی و ربک الله ای زمین پروردگار تو و پروردگار ما الله هست اعوذ بالله من شرک از شر تو به الله پناه میگیرم و شر آنچی که الله در تو پیدایش کرده از اون به الله پناه میگیرم و شر آنچی که یدب علیک بر تو میگردد از اون به الله پناه میگیرم باز نامش میگه من اسد و اسود من الحیه و العقرب از گشتم و از مار از چیزا به الله پناه میگیرم و آنچی که به دنیا میآید در این دنیا و موزی است از او به الله پناه میگیرم ببینین و کلش به الله پناه میگیرم یعنی معنا چی میگه در جای ششتی در سفر دیگه تو چی میفهمی که اونجا گشتم باشد مار باشد چیزای گزنده دیگه باشد پس یه حدیث رسول ما صلی الله علیه و سلم با ما چی شد ببین از سطح دفاعی ما بالاست در جای مسافر ما میرم من نمیفهم که چی گپ است پس میگن که ای زمین پروردگار تو و پروردگار ما الله هست بنان از شر تمام آنچی که بر روی توست با الله پناه میگیرم امیر بگو نمیگذید چیزی که مارم باشه که اجدامم باشه مسئول میشه در دلت در بدنت مریض پیدا میشود شکایت میکنی حضرت عثمان بن ابی العاص ثقفی میگه که انه شکا الی رسول الله صلی الله علیه و سلم وجعا یجده فی جسده منذ اسلم پیغمبر علیه الصلاه و السلام گفت که یا رسول الله از روزی که ایمان آوردم امی جانم درد میکنه جان دردی برم پیدا شدن پیغمبر علیه الصلاه و السلام گفت که دعا یدک علی الذی تعلم من جسدک دست تا به جای بگذار که اموجا درد است باز بگو و قل بسم الله ثلاثه سه بار بگو بسم الله بسم الله بسم الله و اف بار بگو اعوذ بالله و قدرته من شر ما اجد و احاضر اف باری را بگو اعوذ بالله و قدرته من شر ما اجد و احاضر ای را بگو و مجایت دم بگو ببینید که در مرض در جان ما پیدا میشه با کی رجوع میکنیم و الله رجوع میکنه ای به غیر الله رجوع نمیشه سخی صاحب جور کن نفهمید و
الله رجوع میکنیم و این اصل است که ما باید فراموش نکنیم. در کل احوال برای یک مسلمان ضروری است که به الله پناه بگیره، در کل احوال، زیرا ما ضعیف هستیم، خدا نگاه کرده نمیتونیم که نمیتونیم به الله پناه بگیریم. علی چگونه پناه بگیریم؟ امی سیغ یا الفاظش چی است؟ بهترین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، زیرا این موافق است با کتاب الله. فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، در سوره مبارکه نحل آیه 98 میخوانیم. فاذا قرأت القرآن، ارگ قرآن را میخوانی چی بکن؟ فاستعذ بالله، به الله پناه بگیری، زیرا بزرگترین عمل تلاوت قرآن است، درس قرآن است. ایرم که شروع میکنی میگه به اعوذ بالله شروع، زیرا تو ضعیف هستی، خدا به الله بسپار. ببینین که گاه گاه انسان قهر میشود و قال مقال میکنه، انسان باید به الله پناه بگیرد. یکی از روزها در صحیحین از حضرت سلیمان ابن سرد میخوانیم که میگه استبر جولان عند النبی صلی الله علیه و سلم، دو مرد در حضور رسول علیه صلی و سلام جنگ کردن، قال مقال کردن. پیامبر سینجا نشست اوجا، قال مقال از نابر آمد. یکیش میگه رویش سرخ شده بود، همی اوداجش پند شده، پندیده بود دیگه رگای گردنش. بعد پیامبر اصلا خب معلم بود، گفت که اینی لأعلم کلمت لو قالها لذهب عنه، یک کلمه ای را ما یاد دارم اگر ای را بگوید همی مردک از همی حالتش تغییر میخورد، دیگه سرخ نمیشه رویش، آرام میشه. باز گفت که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. مرد دیگه خیس راست هم جای به جای رفت و برش گفت که هل تدری ما قال رسول صلی الله علیه و سلم آنفا، میگه نفهمیدی که پیغمبر رسم پیش چی گفت؟ و پیغمبر گفت اینی لعلم کلمتا لو قالها لذهب عنه، من یک کلمه ای را یاد دارم که اگر این نفر بخواند دیگه خشمش فرو میشیند، غال مغال نمی کند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، فقال الرجاء مجنون ترانی، پیش خود سرخش گشته بود که اعوذ بالله که برش تعلیم داد. باز گفت که ای مرا دیوانه فکر میکنی؟ آرام شد دیگه گفت از یاد شد. ما هم قار میشیم اگه نفانی به نام کار خیشونی، فورا بگو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بالله خدا بسپار. پس چندین کلمه آمده، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان الله هو السمیع العلیم، اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. الان اتفاق به این است که اعوذ بالله من الشيطان الرجيم در اول قرآن کریم که ما شما میخوانیم از قرآن نیست، اتفاقا قرآن کریم به اعوذ بالله چی نمیشود؟ شروع نمیشود. قرآن کریم به بسم الله الرحمن الرحیم شروع میشود. دقیق شد انشاءالله. وقت استعاذه، چه وقت اعوذ بالله میخوانیم؟ الله میفرماید فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. فاذا قرات اذا اردت القراءه، وقتی که میخواستی که قرآن بخوانی اول چی بگی؟ و الله پناه بگی. مثل که ما میخوان یا ایها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم، ای مسلمان وقتی که میخواستی نماز بخوانین، در حالی که شما به وضو باشین برین وضو بگیرین، ولی خاطر نیست که اول نماز بخون باز وضو بگیری، اول وضو میگیری باز نماز میخون. اینجا میگه فاذا قرات القران ای اذا اردت، انگامی که اراده ای تلاوت قرآن داشتی فورا خدا به الله بسپار. صرف امام داوود ظاهری میگه که میگه وقت استعاذه که از پسان نست، تو بسم الله الرحمن الرحیم بگو، قرآن خوب که تلاوت کردی باز بگو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، میگه زیرا انوار برات آمد، اید از سینه جای گرفته، شیطان میخواه از تو دورش بکنه، به الله پناه بگیر که این ارزش ها را نگاه بکنه. فهمیده شد؟ اوی تو میگوید. و قرآن هم میگه فاذا قرأت، پس وقتی که خواندی باز به الله پناه بگیر تا این ارزش ها و انوار را از دست ندی. ایره که میگوید امام داوود ظاهری رحمت الله علیه. جمهور علما چی میگه؟ میگه وقتی که اراده ای خواندن قرآن داشتی،
زیرا مگر تو ظرفیت ضعیف است، تواناییت ضعیف است، شیطان مداخله میکنه، خدا از شرش خلاص بکن، باز قرآن بخوان. این جمهور علما میگوید. و حکم استعاذه، اعوذ بالله گفتن، مستحب است، یعنی واجب نیست، فرض نیست، مستحب است. زیرا دلیل استحبابش چیست؟ دلیل استحبابش امو تعلیم رسول الله صلی الله علیه و سلم به اعرابی نماز است. اعرابی آمد در مجلس رسول علیه السلام نشست، پیغمبر علیه السلام برش گفت که بخی نماز بخوان، تو نماز نخوان. این مردکه خیست نماز از سر گشت، خواندش، باز کششت، باز برش فرمود بخی نماز بخوان، نماز نخوندی. باز این مردکه نماز از سر خواند، باز که میخواست بشینه، باز برش گفت نماز بخوان، نماز نخوان. گفت یا رسول الله چی رقم نماز بخوانم؟ این رقم نماز خوانده. گفت نه، انگامی که نماز میخوان یه تو بگو الله اکبر. صحیح شد؟ بنان وقتی که در نماز که برش یاد داد و فرائض و واجبات و همشه برش تعلیم داد، این رو برش نگفت که پیش از این که نماز بخوانی بگو چی که؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اول بگو الله. و نماز در قرآن کریم به ما نگفت وقتی که نماز میخوانی. بعض علما میگه که میگه نه، استعاذه واجب است در نماز، و دلائلش در کتابای اجمالی تفصیلی وجود داره که چرا برش یک تعداد واجب میگه، چرا یک تعداد برش مستحب میگه. و نزد علمای احناف مستحب است که ما شما چی بگیم؟ اعوذ بالله باید بگیم. معنایش چی میست که اعوذ بالله، پناه میگیرم به الله از شر و مکائد و توطئه ها و وسوسه های شیطانی که رانده شده است از نعمت الهی و از رحمت الهی و نفرین کرده شده است. بعد وقتی که از اعوذ بالله خلاص میشیم، دیگه چیزی که مورد بحث قرار میگیره آغاز کتاب الله هست به بسم الله الرحمن الرحیم. تمام علما اجماع دارند که بسم الله الرحمن الرحیم بعضی از آیات قرآن کریم است که در سوره مبارکه نمل واقع شده است. انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم، الله تعالی علی و اتونی مسلمین. میگه بسم الله الرحمن الرحیم در حقیقت جزء سوره مبارکه نمل آیه 30 است و علمای مکه و کوفه به این جزم دارند، یقین دارند که بسم الله الرحمن الرحیم جزء سوره مبارکه فاتحه است. یعنی اول آیه سوره مبارکه فاتحه چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین. دوم آیه است. این قول منصوب است به حضرت عبدالله ابن عباس، ابن عمر، ابن زبیر، ابو هریره و علی رضی الله عنه و به ای امام شافعی و احمد قول کرد که بسم الله الرحمن الرحیم جزء سوره مبارکه فاتحه است، یعنی آیه اولش است. در مجتهدین کرام امام شافعی و امام احمد در صحابه شخصیت هایی که نامش گرفته شد. قرای مدینه و بصره و شام میگوید که بسم الله الرحمن الرحیم اصلا جزء سوره مبارکه فاتحه هم نیست و نه هم جزء سوره های دیگر. میگه فقط بسم الله الرحمن الرحیم در قرآن کریم آمده است تا یک سوره را از سوره دیگه جدا کند، برای فصل است، برای جدایی است. و تبرکن در قرآن کریم قرار گرفته است. به این قول امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام مالک و روایتی از امام احمد وجود دارد. امام شافعی یک روایت دیگه هم داره، یک نظر دیگری میگوید که بسم الله الرحمن الرحیم یک آیه از فاتحه است نه از دیگه سوره ها. در یک روایت چی بود که بسم الله الرحمن الرحیم اول آیت هر سوره است، دیگه جاش میگه نه، تنها از سوره فاتحه آیه اولش است، در دیگه جا برای جدایی آمده است. یک قول دیگری به امام ابو حنیفه رحمت الله علیه منسوب است
میگه که بسم الله الرحمن الرحیم آیه مستقل است، در هر جای در هر سوره یک آیه مستقل است. این درست است که برای جدایی آمده، ولی آیت مستقل است و ما قبل و ما بعد تعلق نمیگیرد، بلکه برای جدایی است. هر کدام از این علما برای خود دلایل دارن و نظریات خود دارن که تفاصیلش داخل نمیشه. امام احمد بسندش از حضرت عاصم روایت میکنه که از ابا تمیمه که در پشت پیغمبر علیه السلام همیشه قرار میگفت، میگه ما یک روز گفتم که تعویس شیطان، مرگ به شیطان، یا ما شما چی میگن گوش شیطان کرنه، شیطان در جدا خون میکنه، چی موش دارد دی... چطور هستم میشی؟ دیوارا موش دارد، گوش ها همون تو که حسایی شده؟ میگم من همون تو گفتم که صحیح که گوش شیطان به اصلاح کرده، میره کم که پارو داد پیمبر بگه تا ایسا لا تقل تا ایسا شیطان، میگه تو نگوی یه شیطان مرده باد، میگه هر گفت این نکه دا قلت، وقتی گفتی که این شیطان لعنتی یا شیطان مرده گوش شیطان کرد، اما تو گفتر گفتی میگه این شیطان چی میشه؟ تعظم و کلان میشه و افتخار میکنه که این از سرمم حساب کردم، صحیح شد؟ این رقم نگوین، میگه وقتی که این رقم گفتی که اعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحیم یک بار بسم الله گفتی تصاغره کوچک میشود، این کلمه را نباید ترک کنه. بس یکی از فضائل بسم الله الرحمن الرحیم چی شد؟ خرد شدن شیطان شد، و این ما شما باید از دست ندید. رسول ما صلی الله علیه و سلم حدیثی که امام نووی در اذکار روایت میکنه و میگه که حدیث حسن، کل امر ذبال لا یبدا فیه بسم الله الرحمن الرحیم فهو اجسم، هر کاری ذی شأن که شروع شود و او به نام خدا شروع نشود در حقیقت بی برکت است، منقطع است. پس کل کار باش با چی شروع بکنیم؟ به نام الله شروع بکنیم. در حدیث دیگری میگه که او را خطیب بغدادی روایت میکند در آداب سامع، میگوید که پیامبر فرمود کل امر ذبال لا یبدا فیه بسم الله فهو ابتر، هر کار ذی شأن و زاره منقبت اگر به نام خدا شروع نشود دون بریده و بی برکت است، منقطع است، خیر در او نخواهد. پس مستحب است و سنت است که ما در کل امور خود را به چی شروع بکنیم؟ به نام الله شروع بکنیم. این عادت هم همطور است، یک چیزی که آدم جور میکنه منظم میشود، خلاص میشود، به افتتاحش کی باید بیاید؟ همون کلان، همون منطقه، یعنی دعوتش میکنیم، پاچه را، رئیس را، کلان ها را میگن که قطع کنیم، یعنی نوا را، صحیح شد؟ بزرگترین چیز کتاب الله هست، این هم شروع باید شود، شروعش به نام کی میکنی؟ به نام الله میکنی. کل امره، هر چیزی که دارای منقبت و دارای شأن است او را به نام خدا شروع بکن تا برکتش را بگیر، کل کار هم. از خاطر ما مسلمان ها وقتی که نان میخوریم چی میگیم؟ بسم الله، همون تست نیم؟ همینگامی که داخل خانه میشیم بسم الله، همون تست؟ همینگامی که خواب میکنیم بکن بسم الله، هر جایی که قرار میگرفتی به نام خدا را باید گفت، بلی خیر ما شماست. پس مستحب امی است و کول من مذوک رسم الله علی، همیشه چیز را میخوردی با نام الله را سرش بگی. و قال ارکبو فیها بسم الله مجریها و مرساها این ربی لغفور رحیم، سوارم که میشیدی غارم به نام خدا سوار شد، کل کار به نام الله باید، و انشاءالله داری خیر دنیا و آخرت ما شما. حتی یک حدیثی داریم که امام احمد و ابو داود روایت میکند، پیغمبر چی میگه؟ اغلق بابک و ذکر اسم الله، این دروازه تا که بند میکدی میگه بسم الله الرحمن الرحیم بگو، وطفی مصباحک و ذکر اسم الله، هرگاه چراغ تا گل میکدی بسم الله الرحمن الرحیم بگو، و اخمر اناک و ذکر بسم الله الرحمن الرحیم، هرگاه
چیز ظرف تا سر چیز را میماندی بسم الله بگو، در هر چیز بسم الله بگو، صحیح شد؟ ولی یک چیزی رواجی که ما باز داریم غلط است. خب خب پیغمبر به ما چی میگه؟ اذکر اسم الله، بسم الله بگو. نه باز ما چی میگه؟ یا بسم الله، صحیح شد؟ این از جان خود جور کرد، این صحیح نیست. یا بسم الله خراب خرابش میکنه. ترجمهش بکن. بسم الله الرحمن الرحیم، آغاز میکنیم به نام خدایی که بخشاینده و مهربان است. یا بسم الله که آوری یا را سرش داخل کردی و به معنی ادعوست، نه؟ هیچ مفهوم نمیدهند. پس بنان این کلمه یا را شعوسی کنیم. خب بسم الله الرحمن الرحیم گفته بره. انشاءالله در این خیر دنیا و آخرت ما شما خواهد بود. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، وجع ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك بحرمة أسمائك الحسنى وبحرمة كل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمت أحدا من خلقك، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غازيا إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. وصلى اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.